گذشتی تلف و جانکاه است و سرگذشت مردانش که بار فرهنگی چنین شکننده را از ره گذری چنان پرخطر به منزل مقصود برده اند حکایتیست هول‌انگیز. مردانی پاک باخته، تمام باخته که آتش در سرانگوش داشتند و آتشکده‌ای در دل، و با این همه تاریک گذشتند در اعماق تا این وظیفه را از خشم ظلمت نهان ماند. مردان تاریخ موسیقی ما مسافران خسته ظلمتند. ودیعه این فرهنگ سوزان را از پدران خیش گرفتند و به فرزندان خیش سپردند. با تحقیر و دشنام و زشت نامی سازگاری کردند تا جرقه از دل طوفان به سلامت گذشت و خرمن خورشید شد. نام بلندشان غرقه نور باد، درویش خان و عبدالحسین خان و شیدا، سمایی و نیداوود، محجوبی و سبا و بسیاری دیگر آنها که نامی حتی از خود به یادگار نگذاشتند. ضرب می‌زدیم تا خدا تصادف کرد و نصیبمون کرد، مشرف شدیم خدمت سبا. سبا ضربشناسی یاد ما داد. بعدم برخوردیم مرحوم خالقی وضعشناسی یاد ما داد. پدر مادرم مرحوم میرزا علی خان که یکی از استادید کمانچه بود و پسرهایشون هم از کمانچه تعلیمات کاملی داشتن. بنده پیش استاد تکمیل شدم، یعنی اندازه‌ای که کمانچه رو یاد گرفتم، و پیش دایی ها تکمیل کردم تا یه اندازه‌ای. سن تقریبا 7-8 سالم بود که برای کار هنریم شروع کردم. البته یه جلسه یا دو جلسه بیشتر پیش پدرم کار نکردم، از لحاظ اینکه من کوچک بودم و سنم کفاف نمیده بخوام کار بکنم. بعد کار هنریم رو پیش خواهرهای خودم شروع کردم به کار کردم. موسیقی
بودیم از مرحوم پدرم مشغول تحصیل موسیقی شدم و تا 14 سالگی سازم پیشرفت خوبی کرده بود که بعضی از شاگردهای مرحوم پدرم هم درس می‌دادن. این مرتبه ای که صدای نیره شنیدن یه پیر مرد ریش سفیدی بود، عینکی هم داشت، این نی میزد و حتی دندان هاشم ریخته بود، با فرقش نیره میزد و به اندازه صدای ساز این پیر مرد روی من اثر کرد که بی اختیار دیدم من فریفته و شیفته این مرد شدم و هی بهش میگم بازی کمی بزن. همین منو تشویق کرد که برم نی پیدا بکنم و رفتم نی خریدم. اون چه خواستم از نی صدا در بیارم نشد و حتی یک صدای ساده که الان با انگشتم میتونم بزنم اون وقت نمیتونستم از نی دارم. بنابراین دو سال طول کشید تا اینکه با مرحوم نوایی که یکی از دوستان پدر من بود و یکی از نوازندگان نی بود که در اون زمان شهرتی داشت روبرو شدم و بعد از یک هفته تونستم صدای نی رو در بیارم. منظرمون مهمانی بود و پدرم از موسیقیداران زمان دعوت میکرد که براشون برنامه اجرا بکنن، من همیشه پای ساز اینها تا ساعتهای شب اینها میشستم و گوش میکردم. بعد هم در حدود سن 20 سالگی دفتم نزد استاد سبا. خاطر استاد سبا به این بود که علاوه بر اینکه نوتشون خیلی قوی بود و با نوت دست بزنن ردیف رو خیلی خیلی خوب میدونستن و به مزاقهای سنتور و فکری سنتور اونطوری که هنوز سمایی ساز میزد آشنایی کامل داشت. به خصوص که سمایی خودش گفته بود که اول باید چگرها پیش سبا کار بکنن، تکنیک رو یاد بگیرن و قوی بشن بعد بیان پیشیشون کار بکنن. بعد که 10 سالی پیش سبا زدن ایشون یک تقدیرنامه برای من نوشتن و اجازه دادن که با خودشون ساز زدن. در رادیو نوارهاش موجود هست و نوارهای در ویزر فرهنگان موجود هست. موسیقی ملی درس میدادم و بعدن هم کلاس آزاد منزل خودم میمدن پیش من تعلیم گرفتم. کسانی هم که برایشون مقدور نبود من میرفتم منزلشون. هفت شاگرد دارن که الان هم مشغول تدریس هم کاملا الان بنده هفته دو روز سه بود درس کمونچه دارم که شاگردهای تقریبا از همه جور هم جوانتر هم سالمند همه جور شاگرد دارن. موسیقی چیزی که حساب نمی شد به حساب نمی اومد ضرب بود. باید یه سازی باشه ساز بزنه ضربن داده که ضرب بزنه. حالا ضرب رو به جای رسوندیم پس از 40 سال این ضرب اول واقعا هم که عرض میکنم صفر بود. دست چپ اعداد
پیش خونده نمیشد. آوردیمش گذاشتیم دست راست اعضا به تصدیق همه. این موضوع شاگرد و اینا اومد جلو، من در موضوع تکنیک رو به اینها یاد میدادم و حالا به همین ترتیبه اگرشون که بخواهند یاد بگیرن من اصول کار رو بهشون میگویم که باید به چه طرز کار بکنید. کاری از اوقات یه چیزهایی از اونها بنده یاد گرفتم، اونها از بنده یاد گرفتم، نمیتونم بگم بنده کار معلمی داشتم. خب اونجا که از اصلا بر می آمده بعد از کفر محروم شدم در همون منزل که منزل پدری بود، بعد از بود شاگردای پدرم رو درس داد. بعدن وزارت فرهنگ سابق به امتیازی نظام مدرسه موسیقی شهنازی به بنده دادن. بنده اون مدرسه رو دایر کردن و از اون تاریخ مشغول تدریس شدن که هنوز هم مشغول هست. خانه اسمارزاده که می رفتم بیشش با عبادوشم بود، اون وقت که نوت نبود که می گفت هر چی شیشه هاش هست بزن بله و بله و بله دیگه، بله و بله و بله دیگه، بله و بله و بله دیگه، یا دو ضربه رو می گفت بزن 125 والو بنده این مدت که با کمون که کار کردم راجع به سیم هایی که سابق به این وضع نبود، چون با کوک امروز اون سیم ها درست در نمی اومد، این حال برای تغییر دادم. البته یه تغییر در کمون که کلی پیدا شده، سابق سه سیم بود حالا چهار سیمه. و البته بنده به این امتحانات و تجربه و اینها یک کارهایی کمونتی کردم که صداش تا اندازهی با موسیقی امروز به اندازه برای نوازندی امروز مناسب باشه. حالا برای امتحان از قدیم که میزدن اینطور ملایم میزدن، به این فرم میزدن. Thank you.
حرف قدیم تقریبا نزدیکتر بود تا امروز میزنید. حالا به فرمی که امروز تنگاری کرده عرض میکنم خدمتتون. میزابهای خیلی ساده سنتور رو درش گنجوندم به طوری که مقتدیان بعد از اینکه این کتاب رو دادن میتونن که به راحتی ردیفایی که سوا برای سنتور نوشته برای آوازهای ایرانی بتونن به راحتی اونها رو بزنن. در ضمنم در این کتاب چند تا آهنگ محلی طوری که آموزابهای مختلف و از آثار موسیقی کلاسیک ایران هم چیزهایی گنجوندم که شاید خسرت زنن. در ضمن بعد از این کتاب دیگری در سالهای اخیر به نام سی قطعه چهارمزراب که برای دوره عالی سنتور هست تهیه کردم که با کمک وزارت فرهنگ چاپ کردیم و الان در دسته عموم هست. به عنوان نمونه که خیلی کوچیک براتون میذارم. کار کرده باشه تا اینجا بتونه اینها رو بزنه. البته بعد دوره های سوا میتونه کم کم شروع بکنه و خودش رو قوی بکنه. بنده 5 دستگاه ساختم که عبارت از شور و ماخور و همایون و سگاه و چهارگاه که اونها رو تدریس کردم و اونها مکمل موسیقی سنتی خودم بود که هنوز هم اونها رو تدریس میکنم در هنرستان موسیقی ملی و فکر میکنم تا امروز هم کسی همچه دستگاه هایی نساخته باشه و بعد از او هم آهنگ هایی ساختم از قبیل پیشتر آمد، آهنگ های خارجی، تصدیف، رنگ و تا امروز هم همینطور مشغول هستم و مشغول تدریس هستم و همینطور آهنگ میسازم و تحویل شاگرد ها میدم. گذشته از روشی که از استاد سبا بنده یاد گرفتم در نوازندگی و احیانا چند تا استاد دیگه در اصفهان یا تهران، خودم هم بعدا دارای یه سبک خاصی شدم در نوازندگی و بیشتر توجه پیدا کردم روی صدای نی، چون صدای نی رو بیشتر با پارازیت یا ناصاف یه صدای فشی دنبال صدای ساز همیشه بود. من سعی کردم که این صدا را خالص دارم، ناب دارم، به اصطلاح بدون سر صدا باشه که حالا اینن میزنم براتون. و یکی دیگه دو تا از دستگاه های موسیقی ایرانی رو با نی نمیزدن یا اگر میزدن یه مقداریش میتونستن بزنن، به طور کلی نمیتونستن که این دوتا دستگاه رو با نی بزنن. اونا رو هم من با پشت کار و کوشش رو نی پیاده کردم و الان البته دانشجوها به راحتی میزنن. حالا صدا رو که توضیح دادم، صدای نی که در میبردن قبلا اینن میزنن این بوده است. که بنده تبدیلش کردم به قدیم
ما خودمونم که یادم میاد طرز نواختن به این طرز که بنده عرض میکنم بود، ولی خب خودم هم الان یادم رفته از آز این که به طرز قدیم میدونید ولی چند سال قبل بوده، هرکی تونتر میزد ناخنش تونتر بود و پنجه تونتر بود، این رو در واقع بهش میگفتن ستاریست، یه ستاریست خیلی خیلی خوبیه و ما به همون طرز کار میکردیم. ولی خب من دیدم که وقتی در رفتم به رادیو دیدم اصولا این طرز زدن با وضع میکروفون اینها اینقدر ها جور در نمیاد، این بود که بنده طرز نواختن رو تغییرش دادم. مثلا سابق اگر میخواستیم بزنیم به قسمتی میگردیم، اما حالا خب به امروزه بنده اومدن به این طرز درش بردنم. بقیه دیگه پای شاگردای ما که چیکار کنن چیکار نکنن، ما که دیگه عمرمون کردیم و نه قدرت داریم و نه قوه داریم دیگر، ما کاری ساخته نیست. مگه این 4-5 شاگرد که داریم اینا یه کارایی بکنن،